محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم. استفاده کرد پیغمبر در رفتار خود از تدبیر، مدبرانه عمل کرد، سرعت عمل، نگذاشت در هیچ قضیه‌ای وقت بگذره. قناعت و طهارت شخصی هیچ نقطه ضعف در وجود پیغمبر وجود نداشت. معصومه دیگه، معصوم، پاکیزه. این خودش مهمترین عامل در اثرگذاری است. ماها باید یاد بگیریم این حرفا مقدار زیادیش رو باید به بنده بگن. من باید یاد بگیرم، مسئولین باید یاد بگیرن، ما باید یاد بگیریم. اثرگذاری با عمل به مراتب فراگیرتر و عمیقتر است از اثرگذاری با زبان. قاطعیت و صراحت. پیغمبر دو پهلو هیچ وقت حرف نزد. بله، با دشمن که مواجه میشد کار سیاسی دقیق میکرد، دشمن رو دچار اشتباه میکرد. موارد فراوانی پیغمبر دشمن رو غافلگیر کرده، چه از لحاظ نظامی چه از لحاظ سیاسی. خب دشمنه دیگه. اما با مؤمنین و مردم خود همیشه با صراحت، شفاف و روشن حرف زد، سیاسی کاری نکرد باشون. در موارد لازم نرمش نشون داد، مثل همین قضیه عبدالله بن ابی که حالا ماجراهای مفصلی داره. هرگز عهد و پیمان خودش رو با مردم، با گروه هایی که عهد و پیمان با اینها قرار داده بود نشکست، حتی با دشمنان، حتی با کفار مکه. عهد و پیمان با اونها پیغمبر نقض نکرد، اونا نقض کردن، پیغمبر پاسخ قاطع داد. هرگز پیمان خودش رو با کسی نقض نکرد. لذا میدانستن همه که وقتی با این شخص قرارداد بستن به او میشود اطمینان کرد، به قرارداد او میشود اعتماد کرد. و بالاخره توکل و تضرع خودش رو پیغمبر از دست نداد. ارتباط خودش رو با خدا روز به روز محکمتر کرد. در وسط میدان جنگ، همون وقتی که نیروهای خودش رو مرتب میکرد، میچید، تشویق میکرد، تحریص میکرد، خودش دست به سلاح میبرد یا اونها رو تعلیم میداد که چه کار کنن، فرماندهی قاطع میکرد، در همون وقت میافتاد روی زانو، دستش بلند میکرد پیش خدای متعال، جلو مردم برام میکرد اشک ریختن، به خدا حرف زدن. پروردگارا تو کمک کن به ما، پروردگارا تو پشتیبانی کن از ما، پروردگارا تو خود دشمنان تو دفع کن. نه دعای او موجب میشد که نیروش رو به کار نگیره، نه به کار گرفتن نیرو موجب میشد که از توسل و تضرع و ارتباط با خدا غافل بمونه. هر دو. ببینید این شاخصهای درست ایناست ها. هرگز در مقابل دشمن عنود دچار تردید و ترس نشد. هیچ وقت. در سخت‌ترین حالات امیرالمؤمنین که مظهر شجاعته میگه هر وقت ما در جنگ‌ها کم می‌آوردیم، به تعبیر امروز ماها پناه می‌بردیم به پیغمبر. هر وقت هر کسی احساس ضعف می‌کرد در جاهای سخت، پناه می‌برد به پیغمبر، پناه بود. هیچ وقت دچار تردید نشد، هیچ وقت دچار ترس نشد، هیچ وقت دچار ضعف نشد. 10 سال زندگی کرد، 10 سال حکومت کرد. اما اگر عملی که در این 10 سال انجام گرفته بخواهیم به یک مجموعه پرکار بدیم که اون عمل انجام بدن، 100 سال هم نمیتونن. این همه کار، این همه تلاش، این همه خدمت نمیتوانن انجام بدن. ما مقایسه میکنیم کارهای امروزمون رو با اون که پیغمبر انجام داد، ما میفهمیم که پیغمبر چه کرده. خود اداره این حکومت و ایجاد این جامعه و ایجاد این الگو یکی از معجزات پیغمبره. این خودش یکی از معجزات این پیغمبره. اون وقت مردم 10 سال با او شب و روز زندگی کردن دیگه. تو خانهش رفتن، تو خانهشون آمد، تو مسجد با هم بودن، تو راه با هم رفتن، مسافرت با هم کردن، با هم خوابیدن، با هم گرسنگی کشیدن، با هم شادی کردن. محیط زندگی پیغمبر محیط شادی هم بود. شوخی میکرد با افراد،
شادی میکردن، مسابقه میگذاشت، خودش در مسابقه شرکت میکرد. این مردمی که 10 سال با او زندگی کردن، روز به روز محبت پیغمبر در دلهای اینها عمیق‌تر شد، اعتقادشون به پیغمبر روز به روز بیشتر شد که ابو سفیان وقتی در فتح مکه شبانه مخفیانه آمد تو اردوگاه پیغمبر در زیر حمایت عباس عموی پیغمبر که امان بگیره از پیغمبر، شب رو خوابید، صبح دید که پیغمبر داره وضو میگیره، مردم جمع شدن اطراف پیغمبر، قطرات آبی که از صورت پیغمبر و از دست پیغمبر میچکه در وضو میرو باین از هم. گفت والله من کسرا و قیصر رو دیدم، این پادشاهان بزرگ و مقتدر دنیا رو دیدم، همچین عزتی ندیدم. بله، عزت معنوی، عزت واقعی. ان العزت لله و رسوله و للمؤمنین. مؤمنین هم اگر چنانچه اون راه رو برن عزت دارن.